امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. نکنین بخونین مطالعه کنین شخصیت ها را. بعضی کسا در مقابل شخصیت ها بی‌ادبی میکنن. یه از اخلاق اسلام نیست که ما در مقابل یک عالم اسلامی که معلومات دربارش نداریم و تقوایی که اونا داشتن، اخلاصی که اونا داشتن، خدمتی که برای دین کردن، ما با بی‌ادبی حتی نامشان بدون رحمه الله یگان تا بی‌ادبی میکنه. این در اسلام نیست برادرای عزیز. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شخصیتی بسیار عالی بود. وقتی که شاگردش نوشته میکرد برش میگفت لا تکتبو عنی کل شی، هر چیز از من نوشته نکنین. امروز من این نظر دادم، شاید سبا نظرم چی شوه تغییر بکنه. برای شاگردهای خود گفت اذا صح الحدیث فهو مذهبی. مذهب چی نمیگن؟ راه، روش و طریقه. به طریقی که من میرم قرآن است، به طریقی که من میرم سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم است. اما میشه که بعضی احادیث از پیش من مانده باشه، بعضی از اصحاب کرام کلش را کوفه نامده بودن که در اونجا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بود، پس احادیث دیگه که مثلا در مصر بود، در شام بود، از او خاطر مانده باش، از این خاطر برشان یک قاعده داد که وقتی که حدیث صحیح یافتی اونمون مذهب ماست. پس تو از حنفیت، اگر مذهب تو هم حنفی هست به حساب اجتهادات فقهی، اگر تو حدیث صحیح تطبیق میکنی تو از مذهب احناف نمیبرایی. پیروی اصلی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه کسی است که وقتی که حدیث صحیح بیفهم مطابق گفته خود امام چی کنه؟ به او عمل بکنه. چرا که او گفته اذا صح الحدیث فهو مذهبی. اما پسان باز وقتی که عصر تعصب آمد، باز گفتن هر قولی که مخالف قول امام ما باشه، ولو که آیت قرآن باشه یا حدیث پیغمبر، یا تعویلش میکنیم یا منسوخ است. پس ایگب در عصر چی برامد؟ در عصر تعصب. پس اگر ما شاگرد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میشیم، شاگرد غیر متعصبش باشیم به قول خودش. از این خاطر اونا شاگردهای خود این قسمی تایپ را تربیه نکردم که هرچی ما گفتم اونم قسم. از این خاطر میگه که مذهب احناف سه بخش شده. من ماستری خود در فقه احناف گرفتیم. خب من وقتی که گپ میزنم تو گپ از دل خود گپ نمیزنم. و بعضی کساست که یک خلاصه را خوانده، هم خلاصه را متنش خوانده نمیتونه. اما وقتی که ما لیسانس گرفتیم، ماستری گرفتیم، در فقه احناف در کتاب به کتاب صفحه به صفحهش خواندیم، پس در اونجا گفت که مذهب احناف سه بخش تقسیم شدن. دو بخشش اجتهادات شاگردایش است، یک بخش اجتهاد استاد است. یعنی شاگردش با استاد خود در بعض اجتهادات مخالفت کرده و علمایی که آمدن نظرش اجتهاد شاگرد گرفتن، اجتهاد استاد ترک کردن. از این خاطر وقتی که گپا را ما نمیفهمیم، گپ امام مالک را نمیفهمیم، گپ امام ابو حنیفه را نمیفهمیم، گپ امام احمد ابن حنبل را نمیفهمیم، گپ علمای بزرگ را نمیفهمیم، بر خود یک چیز دیگه جور کردیم، یک شکل تعصبی. از این خاطر یکی دکلی دیگه میزنه، یکی دکلی دیگه میزنه، یکی دکلی دیگه میزنه. دست از اونا ای گپا نبود هیچ. وقتی که حدیث صحیح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میرسید عمل میکردن و هیچ نوع تکبر و تعصبی نداشتن. و اصل قرآن و سنت است. کل علمای اهل سنت میگه اصل قرآن است و سنت است. بعد از او اجماع میه، بعد از او قیاس میه، اجتهادات پسان میه، کلشان. لکن مشکل در چی هست؟ مشکلی است که ما نمیخوانیم، ما از مذهب خبر نداریم، ما کتابهایش باز نکردیم، ما فقط تعصب کردیم، ما فقط تکبر کردیم. اونا چقدر به قرآن عزت میدادن، اونا چقدر به سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عزت میدادن، چقدر خود فدای دین کرده بودن، ما خبر نداریم. از این خاطر بعضی کسا در مورد این شخصیت ها افراط میکنن و بعضی کسا تفرید میکنن. بعضی ها اینا رو از مقام انسانیت میکشن، میبرشان صفات خداوند برش میکنن و بعضی کسایی هستن که با بسیار بی‌ادبی در مقابل از اینا برخورد میکنن و کل از این اساسش تعصب و تکبر است. و انسان متعصب و انسان متکبر هیچ وقت هدایت نمیشه، هیچ وقت هدایت نمیشه.